آقایون توجه داشته باشید اسامی که اعلام میکنم واسه مساعدت در خصوص پروندهشون بعد از زمان هواخوری دفتر معاونت زندان میاد. سلام علیکم. سلام. شما آقای؟ بله بفرمایید. قراره یه بنده خدایی ضمانت شما رو بکنه. یه آدم بسیار عالی، یکی از نزدیکانه. یه درخواستی رو بابت ضمانتت می‌نویسی. انشالله یه فرجی میشه شما از این بند آزاد. سابقه دارم یا چیزی یه معامله داشتیم یه چک نوشتم. آقا من فقط یه بچه مریض دارم، نوناورشون هم منم. ایان دوست داشتیم زحمتم کشیدم تا اونجایی که تونستم هیچ برش کم نداشتم. ولی چند تا بچه داری؟ من دختری بسر اینجا رو یه امضا بکن. سلام علیکم و رحمت الله. حالتون چطوره؟ خوب هستین؟ نه این بنده خدا اینجا تشریف داره. ایشون هم شما رو میشناسه. چی آخه؟ سلام آقا جان. سلام علیکم. سلام علیکم آقا جان. سلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم. آمدم یا